امشب در 24 مشاجره داغ و بی سابقه ترامپ و زلنسکی در کاخ سفید. No position did dictate what we're going to feel. We're going to feel very good. We're going to feel very good and very strong. You will feel influence. You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be... دیدار رئیس جمهوری اوکراین با رئیس جمهوری آمریکا در تلاش برای حفظ حمایت واشنگتن. ترامپ به زلنسکی گفته یا توافق رو امضا میکنه یا کمک‌های آمریکا قطع میشه. و همزمان با توقیف 2.5 میلیون دلار پول نقد حزب الله در فرودگاه بیروت، ترکیه میگه تهران بهتر از فعالیت‌های بی‌ثبات کننده در منطقه دست بکشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دقایق پیشتری کنفرانس مطبوعاتی بی سابقه گفتگوی رؤسای جمهوری آمریکا و اوکراین به تنش کشیده شد. دونالد ترامپ زلنسکی رو متهم به قمار با احتمال وقوع جنگ جهانی سوم کرد. آقای ترامپ بر اهمیت حمایت آمریکا برای اوکراین تاکید و از آنچه که قدردان نبودن زلنسکی خوند ابراز نارضایتی کرد. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. به ما نگو که چه احساسی باید داشته باشیم. ما داریم تلاش میکنیم مشکل رو حل کنیم. چون شما در موقعیتی نیستی که به ما بگی چی کار کنیم. ما احساس خیلی خوبی خواهیم داشت. ما احساس قدرت داریم. شما در حال حاضر در موقعیت خیلی خوبی نیستی. شما خودتون رو در موقعیت بسیار بدی قرار دادین. شما در موقعیت خوبی نیستید. شما دست بالایی ندارین. شما دارید قماربازی میکنید. شما با زندگی میلیون ها نفر قمار میکنید. شما با جنگ جهانی سوم قمار میکنید و کاری انجام میدین که بی احترامی زیادی به این کشوره. جان بولتون سفیر پیشین آمریکا در سازمان ملل و مشاور سابق امنیت ملی کاخ سفید در دوره اول ریاست جمهوری دونالد ترامپ از واشنگتن دی سی با ماست. آقای سفیر ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. من به یاد ندارم هرگز گفتگو و مشاجره این چنینی در کاخ سفید با یک رهبر خارجی. چه هست واکنش شما به این برخورد آقای ترامپ و زلنسکی با یکدیگر؟ Yes, I can hear you. جناب سفیر در مورد ملاقات رؤسای جمهور اوکراین و آمریکا پرسیدم که به تنش کشیده شد. به نظر نمیاد که هرگز حداقل در تاریخ معاصر چنین چیزی رو شاهدش بوده باشیم. چطور میبینید رابطه فعلی آقای ترامپ و زلنسکی رو؟ Well, I don't know what the question is, but I'll give you my answer anyway. I have never seen anything like what has just happened in the Oval Office. I think it's a catastrophe for the United States, for Ukraine, for Europe, for the free world. Trump and Vance have come down on the side of Russia unequivocally. And I think it will have extremely adverse consequences for the United States and its alliances and friendships around the world. This is a historical reversal. I think we could see it coming, but now we've seen it in completely unvarnished tones. And I think this is a sad moment to see that فکر کنم happen in the لحظه Oval غم Office. انگیزی باشه که ما این رو شاهد بودیم، چیزی که الان شاهدش بودیم. متاسفانه بخش اول صحبت‌های سفیر بولتون رو نشنیدیم، ولی سوال دوم رو از جناب سفیر دوباره میپرسم در همین رابطه. میدونیم که ایالات متحده متحد تاریخی و قدیمی اروپایی ها بوده در مقابل تهدیداتی مثل فدراسیون روسیه و در گذشته شوروی سابق. چقدر فکر میکنید که آمریکا داره از این تعهداتش عقب میشینه و این چه معنایی برای جهان خواهد داشت؟ خب ببینید، تمایز قائل بشیم درباره اینکه داریم راجع به چی صحبت می‌کنیم. من فکر نمی‌کنم آمریکا کوتاه نمیاد، عقب نمی‌نشینه. اتفاقی داره میفته اینه که ترامپ و ونس دارن عقب نشینی می‌کنن. اونها طرف روسیه رو گرفتن که دشمن آمریکاست، علیه در واقع میشه گفت تمام متحدانمون در اروپا و علیه مردم اوکراین که برای 3 ساله که دارن یک جنگ
متعرضانه روسیه رو متحمل میشن. برای همینه که این یک روز غم انگیز برای آمریکاست و برای اتحادها و ائتلافهای آمریکا در سراسر جهان. اما اینو خیلی روشن بگم، من فکر نمی کنم که چیزی که ترامپ و ونس در این رویداد به واقع بی سابقه، این حمله به واقع بی سابقه به رهبر یک کشور دوست، چیزی باشه که منعکس کننده نظر اکثریت مردم آمریکا باشه. فکر می‌کنم که نظر این دوست و فکر نمی‌کنم که این چه پیامدهایی خواهد داشت. انقدر بی سابقه است که فکر نکنم الان کسی بتونه پیش بینی کنه، ولی فکر می‌کنم که همه باید روشن بدونن که چه کسی مسئول اتفاقی است که الان در کاخ سفید افتاده. مسئولیتش با ترامپ و ونس، نه با مردم آمریکا. آمریکا را از دولت فعلی جدا می‌کنید، ولی به نظر نمیرسه که رهبران اروپایی الزاماً اینطور ببینن. همین الان می‌بینیم رهبر جدید آلمان حرف از استقلال میزنه از ایالات متحده آمریکا. فرانسوی‌ها نگران هستند، بریتانیاها موارد مشابهی دارند. به علاوه که تعرفه‌های آمریکا هم داره روی اروپایی‌ها اعمال میشه. چقدر فکر می‌کنید که مسیر اروپا و آمریکا شاید به مدد رفتاری که آقای ترامپ داره از خودش نشون میده از هم جدا خواهد شد؟ فکر میکنم که باید که این رو تصویر بزرگتر رو ببینیم. من البته متوجه هستم که ترامپ و ونس دقیقاً دارن چی میگن و مردم جهان خب نگرانش هستن. من هم از این بابت نگران هستم. اما تاریخ یک پرزیدنت و دو رئیس جمهور و سه رئیس جمهور نیست. باید ببینیم که در روزهای آینده و ماه‌های آینده چه اتفاقی در آمریکا خواهد افتاد. من فکر میکنم که پرزیدنت ترامپ حتی از منظر خودش هم یک اشتباه بسیار بزرگی رو مرتکب شده که ممکنه که در نهایت اعضای جمهوری‌خواه کنگره رو وادار کنه که صداشون رو بلند کنن و بگن که پرزیدنت ترامپ نماینده ما نیست. اما من قویاً بر این باور هستم که یک شهروند عادی آمریکا نمیخواد که طرف و همسوی روسیه و کره شمالی باشه در این قاعده. یکم از اروپا دورتر بشیم، بریم به ایران، جایی که بیشتر بیننده های ما از اونجا دارن ما رو میبینن. خیلی ها تصورشون بر این بود که با روی کار آمدن آقای ترامپ در دور دوم فشار حداکثری علیه تهران دوباره شروع خواهد شد که به نظر هم میاد زمزمه هاش هست. در عین حال اما آژانس هسته‌ای حرف از این میزنه که ایران به ساخت سلاح هسته‌ای خیلی نزدیک شده. چطور می‌بینید رویکرد دولت ترامپ رو تا این لحظه در مقابل ایران و آیا به نظرتون این اقدامات کافی هست یا باید فراتر از این بره؟ فشار حداکثری در دوره اول ترامپ به نظر من سیاست درستی بود، اما فکر نمی کنم که ما تحریم‌های خودمون رو مخصوصا روی صادرات نفت ایران و دیگر محصولات نفت ایران به طور کاملا موثری پیاده کردیم در اون دوره. در دوره بایدن قطعاً پیاده کردن این تحریم‌ها به شدت کاهش پیدا کرد و باید که دوباره این تحریم‌ها برقرار بشن. اما دیدگاه من درباره تحریم‌ها همواره این بود که اینها فشار میارن به جمهوری اسلامی ایران و منجر باید بشن به سقوط جمهوری اسلامی، برای اینکه تا زمانی که جمهوری اسلامی ساقط نشه یک حکومت مشروعی در ایران نخواهیم داشت و تا زمانی که این رژیم ساقط نشه ما شاهد صلح و ثبات در خاورمیانه نخواهیم بود. حالا اگه ترامپ تا این حد پیش بره من این رو نمیدونم. در دوره اولی ریاست جمهوریش طرفدار تغییر رژیم نبود و در کمپین انتخاباتی این سری هم گفتش که طرفدار تغییر رژیم نیست. اما فکر کنم که ما خودمون رو فریب میدیم اگر که باور کنیم که آیت الله ها از این مسیر خودشون دست بردارن. بنابراین امیدوارم که فشار حداکثری و تحریم‌های از سر گرفته شده به مردم ایران نشون بدن که زمان اون فرارسته که بگن ما حکومت جدیدی در ایران می‌خوایم. خیلی ها میگن که آقای ترامپ شخصیتی جنگ طلب نیست. شاید بخشی از اختلافش سر دوره اول زمامداریش با شما هم سر همین رویکرد سیاست خارجی و میزان استفاده از قدرت آمریکا بود. چقدر فکر میکنید که به قول شما آیت الله ها در تهران هم همین رو میدونن و شاید بر همین اساس بگن خیلی خب ما فشار حداکثری رو تحمل میکنیم ولی این رئیس جمهوری نیست که آمریکا رو به جنگ ببره؟ خب سوال اینجا اینه که آیا
قدرت آمریکا تهدید بیشتری باشه یا ضعف آمریکا جذابیت و جاذبه بیشتری داشته باشه. من فکر میکنم که اگر آیت الله ها حس کنند که آمریکا ضعف داره و مصمم نیست، اینها به ماجراجویی های بیشتر، چه با نیابتی هاشون چه با نیروی قدس و غیره، سوق خواهد داد. حمایت از گروه های تروریستی و امثال اون. همونطور که رانالد ریگان گفت، صلح رو از طریق قدرت بهش میرسیم، نه از طریق ضعف. یک بازیگر مهم دیگر هست که ممکنه معادلات رو تا اندازه زیادی تغییر بده و اون اسرائیل هست. آیا فکر میکنید که ممکنه اسرائیل بدون چراغ سبز آقای ترامپ دست به اقدام یک جانبه علیه تهران بزنه؟ فکر میکنم که هیچ وقت لحظه بهتری برای اسرائیل یا آمریکا نبوده که این مسئله بین المللی، یعنی برنامه هسته‌ای آیت الله ها رو حل کنه. این فقط یک مسئله اسرائیل نیست، این مسئله است برای همه در جهان. هر کسی که در جهان مخالف این هست که کشورهای یاغی، حکومت‌های یاغی به سلاح‌های هسته‌ای برسن و این رو احیانا به گروه‌های تروریستی هم تحویل بدن. بنابراین من فکر نمی‌کنم که حمله به سلاح‌های هسته‌ای ایران، به برنامه سلاح هسته ایران به زیان مردم ایران باشه. برعکس نشون خواهد داد که تا چند اندازه منابع کشور رو هدر دادن و مصروف برنامه‌های هسته‌ای خودشون یا تروریست‌ها نیابتی‌هاشون کردن به جای اینکه برای نفع مردم ایران خرج کنن. فکر کنم این نشانه‌ای باشه برای مردم ایران که الان زمان اون رسیده که اوضاع رو در دست خودشون بگیرن، کنترل رو در دست خودشون بگیرن. کسانی که در ارتش ایران، حتی در سپاه پاسداران ناراضی هستن، وقتش رسیده که این رژیم رو به زیر بکشن. جناب سفیر، و در آخر هم میخوام یک سوال در مورد وضعیت خودتون بپرسم. میدونیم که تهدیداتی علیه شما و بعضی دیگر از اعضای دولت آقای ترامپ از سوی جمهوری اسلامی بوده و به خاطر همین شما گارد امنیتی داشتید به دور خودتون که آقای ترامپ اون رو برداشته. چه حسی داشتید وقتی که رئیس جمهوری ترامپ این حمایت‌های امنیتی رو از روی شما برداشت؟ من کاملا نمیشه گفت که شگفت زده شدم، برای اینکه وقتی که من استعفا کردم این اسکورت من رو برداشته بود ترامپ و بعد پرزیدنت بایدن این رو دوباره برقرار کرد. این رو نه فقط در مورد من بلکه در مورد پومپئو وزیر خارجه سابق و دیگران هم اعمال کرد. به اعتقاد من این اشتباه است، نه فقط به خاطر نفع شخصی من ولی از دیدگاه امنیت ملی آمریکا به نظرم این یک اشتباهه. برای اینکه اگر حکومت‌های یاغی مثل رژیم آیت الله فکر می‌کنن که میتونن مقام‌های سابق آمریکا رو تهدید کنن و اون وقت دولت خود اونها، یعنی دولت آمریکا، از این مقام‌های سابقش حمایت نکنه، این نشانه بسیار منفی است که ما به دشمنان آمریکا میفرستیم. ممنونم از شما. جان بولتون، سفیر پیشین آمریکا در سازمان ملل و مشاور سابق امنیت ملی کاخ سفید در دوره اول دونالد ترامپ. پیش از مشاجره داغ ترامپ و زلنسکی، رئیس جمهوری اوکراین گفت پوتین جنگ رو آغاز کرده و بهای اون رو باید خودش بپردازه. آقای زلنسکی همینطور به سابقه روسیه در نقض توافقات اشاره کرد. ببینید، درباره تضمین‌های امنیتی و درباره آتش بس ما میتونیم درباره آتش بس صحبت کنیم برای جنگ، ولی خب با آتش بس جنگ به پایان نخواهد رسید، برای اینکه من مثل پرزیدنت ترامپ تجربه زیادی دارم با پوتین و البته قبل از ریاست جمهوری من میدونید پوتین 25 بار وعده های خودش رو پایمال کرده و شکسته، امضاهای خودش رو زیر پا گذاشته، ولی با من نه شما هم رئیس جمهور بودید، شما در 2016 شما رئیس جمهور بودید. سمیرا قره خبرنگارمون از مقابل کاخ سفید و آرش علایی هم از کنگره به ما پیوستن. سمیرا، میشه حدس زد که پشت درهای بسته همیشه مشاجره های اینطوری باشه، ولی من به یاد ندارم، فکر نمی کنم هیچ خبرنگار دیگری هم به یاد داشته باشه که در جلوی دوربین های تلویزیونی مشاجره این چنینی بین رئیس جمهوری آمریکا و یک رهبر خارجی دیده باشن.
فرداد بی سابقه بود. آنچه که اتفاق افتاد در کاخ سفید امروز بی سابقه بود، نه تنها با رهبران خارجی، حتی با افراد در داخل مثل آقای شومر، مثل نانسی پلوسی. آقای ترامپ همیشه یک اختلافاتی داشت، یک دعواهایی با هم می‌کردن، ولی هرگز انقدر تند و تیز نبود، هرگز انقدر آقای ترامپ آشفته و عصبانی نمی‌شد. اتفاق بسیار بی سابقه رخ داد. فکر می‌کنم شاید پشت سر من هم ببینید یک سری از موتورهایی که وجود دارن، قرار بود که آقای زلنسکی و آقای ترامپ یک کنفرانس خبری مشترک برگزار بکنند، اما به نظر میرسه که آقای زلنسکی در حال ترک کردن کاخ سفید است. این کنفرانس خبری مشترک اتفاق نخواهد افتاد، شرکت نخواهد کرد آقای زلنسکی و اصلا هم عجیب نیست. یعنی اتفاقاتی که برای 10-12 دقیقه در کاخ سفید افتاد بسیار روشنه که چرا آقای زلنسکی نخواد در این کنفرانس خبری شرکت بکنه. یک قله کوه یخی بود در این هفته‌ها که ما مشاهده کرده بودیم که چگونه است و چه اختلافاتی وجود داره بین ایالات متحده در رابطه با نحوه تمام کردن جنگ بین روسیه و اوکراین. الان این کوه یخ انگار به تمامی بیرون آمده. آقای ونس شروع کرد صحبت‌ها رو، اینکه تو چطور به خودت اجازه میدی بیای بشینی در کاخ سفید و پرونده و کیس خودت رو برای رسانه‌های ایالات متحده باز کنی و بیرون بریزی. آقای ونس با اینها شروع کرد. آقای ترامپ اول یک مقدار ساکت بود. آقای زلنسکی هم خب معلوم بود که خیلی داره در خودش میریزه، ساکت بود، ولی آقای ترامپ وقتی که شروع کرد دیگه خیلی عصبانی بود. آقای ونس به آقای زلنسکی گفتش که تو یک بارم از ما تشکر نکردی، تو رفتی در پنسیلوانیا برای حزب رقیب ما، برای کامالا هریس کمپین کردی. معلوم نیست که این حرفا، این پول‌هایی که به حال ایالات متحده به اوکراین داده، این حرفایی که اینها الان میزنند از نفرت بایدن هست، از عشق پوتین هست. اینها واقعا روشن نیست. آقای ترامپ بدتر هم، حالا حتی اگر میشد به این فکر کرد که در لحظه این اتفاقات افتاده، آقای ونس خیلی آمد چلوقش بکنه، آقای ترامپ هم پیش رو گرفت، اما بعدش باز ادامه پیدا کرد. آقای ترامپ آمد بیانیه رو در شبکه اجتماعی تروس منتشر کرد و گفت که آقای زلنسکی آماده صلح نیست و تا زمانی که آماده صلح نباشه ما اینجا او رو نخواهیم پذیرفت. صلح منظورش چه هست؟ این اختلافی که الان وجود داره اینه که آقای زلنسکی به دنبال ضمانت‌های امنیتی است که ابتدا اون ضمانت‌های امنیتی رو بگیره، بعد آتش بس برقرار بشه. ضمانت امنیتی هم یعنی اینکه روسیه مجدداً به اوکراین حمله نکنه. این چیزیه که ظاهراً ایالات متحده حاضر نیست به اوکراین بده و به خاطر همین میگه که صلحی در کار نخواهد بود. آیا به این معنیه که باید به کل فراموش بکنیم این داستان رو؟ اینجا بین ایالات متحده و اوکراین آنچه که اتفاق افتاد باید فراموش بکنیم، ولی یادمون نره بازیگران دیگری هستن، کشورهای اروپایی هستن، بریتانیا و فرانسه که نخست وزیر و رئیس جمهورشون به کاخ سفید آمده بودن، اونها هم نقشی بازی خواهند کرد. ولی آنچه که اتفاق افتاد بسیار مورد علاقه آقای پوتین خواهد بود. در این هفته‌ها دیدیم که به هر حال آقای پوتین 90 دقیقه، آقای ترامپ 90 دقیقه ابتدا با آقای پوتین تلفنی صحبت کرده، بعد آقای زلنسکی رو دیکتاتور خطاب کرده. همه اینها رو دیدیم. بسیار فضای پرتنشی هست. بعد از اینکه آقای زلنسکی وارد شد، اون دیدار، اون دست دادنی که با هم جلوی کاخ سفید داشتن، من اونجا بودم، خیلی کوتاه بود در قیاس مثلا با دیروز که آقای استارمر آمده بود. خیلی کوتاه رفتن داخل و بعد اتفاقاتی که میافتاد ما در اتاق خبر کاخ سفید از باقی خبرنگاران با مسیج و تکست میتونستیم بدونیم که چه اتفاقی افتاده، چون چند دقیقه با تاخیر داشت به دست ما میرسید که همه واقعا شوکه شده بودن از آنچه که فرداد اینجا در کاخ سفید امروز رخ داد. آرش، میتونم حدس بزنم که لرزه های این رویارویی بی سابقه به کنگره هم رسیده و حتما فراتر از کنگره به سراسر دنیا هم خواهد رفت. همه به نظر میرسه که شوکه شدن از این روی کردی که آقای ترامپ و زلنسکی در مقابل همدیگه داشتن. اگر شوکه شدن به خاطر که نمیدونستن کلانتر جدیدی در شهر وجود دارد، کلانتر جدیدی آمده است به شهر. اگر کتاب نیو کولد وارز آقای دیوید سنگر رو بخونید، خبرنگار نیویورک تایمز که راجع به جنگ اوکراین و روسیه نوشته است، آقای زلنسکی بارها و بارها وارد دعوا شده است با دولت بایدن هم، منتها اینا هیچ کدومش مطبوعاتی نمیشد، پشت درهای بسته بود.
آقای زلنسکی بارها و بارها میومد از تو جلسات با دولت بایدن هی میگفته من F-16 میخوام، من تانک ابرام A1M1 میخوام، من اینو میخوام، من اونو میخوام و یک بار تشکر نمیکرده است از دولت بایدن بر اساس کتاب آقای دیوید سنگر نیو کولد وارز. به جایی میرسد که دولت بایدن سفیر آمریکا در اوکراین رو میفرستد که ترین کند زلنسکی رو که آقا وقتی حالا اینا رو انجام میدی حداقل یه تشکر خشک و خالی هم بکن از آمریکا که این همه مهمات و این همه حمایت از شما میداد. و این مشکلی بود است که دولت بایدن داشته است. مطبوعات جریان اصلی و افرادی که همیشه در این زمینه با دید در واقع اون چیزی که کاخ سفید می‌خواسته است نگاه می‌کردن می‌بینن این داستان و شوکه میشن. نکته دوم این است که کلانتر جدید شهر آقای ترامپ ابایی ندارد از اینکه این داستان‌ها را جلوی دوربین انجام بدهد. آقای زلنسکی می‌خواهد خیلی مرد سختی باشد، به قول خودشون تافگای باشد. آقای ترامپ در جلوی دوربین‌های تلویزیونی برای میلیاردها بیننده، میدونید چقدر چندین میلیارد بار دیده خواهد شد این ویدیو؟ یعنی این نبوغ لحظه‌ای آقای ترامپ است که میگوید خیلی خب نمیخواید توافق کنید به جلوی دوربین‌ها، از جلوی دوربین‌ها همینجا با هم صحبت کنیم ببینیم شما چند مرده حلاجی. و میبینید که آقای زلنسکی به نظر میآید قهر کرده است و الان میخواهد از کاخ سفید خارج بشود با مدل قهر کردن و الان هم بیشتر معنی پیدا میکند اون پیشنهادی که پوتین هفته پیش داده بود که میگفت اگر شما مواد معدنی و گاز و نفت میخواید بیاید این طرف ما بیشتر بهتون میدیم. مسئله الان از اینجا بخش دیگری هم که خیلی هم نگران بودن میگفتن آقای جی دی ونس چرا شده است معاون رئیس جمهوری. دیدید در این جلسه چجوری از رئیس جمهوری آمریکا دفاع کرد، چجوری پرید جلوی زلنسکی و بهش گفت که الان بعد از این همه مدت که آمده است یک تشکر خشک و خالی نمی کند، میآید به کاخ سفید یک کراوات نمیزند، یک کت نمیپوشد، احترام به رئیس جمهوری آمریکا و احترام به مردم آمریکا نمیگذارد. من نمیخواهم قضاوت کنم، در حلقه خود یاران آقای ترامپ که گوش میکنید، در سیپک که بودید، وقتی اسم زلنسکی میومد مردم هو میکردند. مردم آمریکا بخششون، حداقل کسایی که نزدیک به آقای ترامپ هستن، زلنسکی براشون فرد محبوبی نیست. بخشی از آمریکایی ها میگویند ایشون یک سیلزمن هست، هر دفعه میاد جنگ میفروشد، هی میاد میگه من بمب میخوام، هی هواپیما میخوام، موشک میخوام و اینا هم پایانی ندارد. اون بخش از آمریکایی ها به شدت به دیده شک و تردید مینگرند به این جنگ، میگوین این جنگ آمریکایی ها نیست، جنگ که میخواهند پای آمریکا رو بکشن اون تو در وسط. و الان آقای ترامپ نشون داد این داستان رو به بخش‌هایی از اون طرفداران خودش در جلوی دوربین‌های تلویزیونی. این باعث می شود در دنیای ترامپ به شدت به این قضیه مثبت نگاه خواهند کرد. میگن ببین رئیس جمهوری آمریکا جلوشون ایستاد، هر چیزی که میخواد بهشون نمیدهد. و این داستانی هم که آقای جی دی ونس اشاره کرد و سمیرا هم بهش اشاره کرد، اینکه آقای زلنسکی قبلا رفته است در پنسیلوانیا با حزب مخالف اونجا رفته است، از اونها حمایت کرده است، این برای بیت ترامپ به شدت مهم است. و این حتی اون موقعی هم که انجام شده بود به نوعی به چشم خیانت به زلنسکی نگاه می‌کردن. الان شاهد این هستیم که آقای زلنسکی داره ترک میکنه کاخ سفید رو بدون که اون قرارداد رو امضا کنه. فعلا منتظر خواهیم بود و خواهیم دیدیم بازی به کدوم سمت پیش خواهد رفت. ممنونم از هر دوی شما، آرش علایی در کنگره و سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید با ما. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری هم از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، به نظر میرسه که در اتاق شما هم تنشی در راه هست. نمیدونم آیا صدای من رو دارید یا نه. خب به نظر میرسه که ارتباطتون با آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری فعلا برقرار نیست. اگر بتونیم در ادامه برنامه حتما به او خواهیم رفت. اما به خبری دیگر برسیم. به گزارش خبرگزاری رویترز، مقامات لبنانی 2.5 میلیون دلار پول نقد متعلق به حزب الله رو در فرودگاه بیروت توقیف کردند. به گفته مقامات لبنان این مبلغ به صورت نقد
برای گروه حزب الله ارسال شده بود. پیشتر بیروت گفته بود با تفتیش دقیق پروازهای ورودی قصد دارند جلوی ارسال پول نقد جمهوری اسلامی به این گروه را بگیرند. همزمان وزیر خارجه ترکیه به الجزیره گفته جمهوری اسلامی برای حفظ نفوذش در منطقه تا الان بهای سنگینی پرداخت کرده، هرچند به گفته او این هزینه‌های ایران بسیار بیشتر از دستاوردهاش بوده. هاکان فیدان با اشاره به اینکه سیاست‌های منطقه تهران بر روابطش با آنکارا تاثیر گذاشته گفته در دنیای امروز چیزی پنهان نمیمونه و اگر ایران نمیخواد به طرفش سنگ پرتاب بشه باید از خانه شیشه خودش به سمت دیگران سنگ نزنه. اگر اجازه بدید برگردیم به خبر قبلیمون در ارتباط با تنش بی‌سابقه در کاخ سفید. آقای حسامی ارتباطشون با ما برقرار شده. حدس میزنم که شنیدید گفتگوی بی‌سابقه رهبران اوکراین و ایالات متحده رو. آقای حسامی، دریافت شما چه هست؟ آیا برنامه‌ریزی شده بود؟ آیا ناگهانی بود؟ و این چه سیگنالی میده به شرکای آمریکا در سراسر جهان؟ ببینید بعضی موقع ساده ترین توجیهات بهترین توجیهات و درستترین توجیهاته. وقتی شما بی برنامه صحبت میکنید، وقتی که ادعای بزرگی میکنید که من این جنگ رو میتونم 24 ساعته تموم کنم یا این معامله رو انجام بدم، وقتی که تنظیم نمیکنید، وقتی که فقط دنبال یک موقعیت تصویری و تلویزیونی هستید و عجله میکنید، در فاصله یک هفته 4-5 تا رهبران کشورهای متفاوت میان و سعی میکنن باهاتون صحبت کنن و برنامه ریزی نمیکنید، همین اتفاقا میفته. این معمولا این چیزا بی سابقه است، چون صحبت ها میشه، حرفا زده میشه، کی چی میخواد بگه گفته میشه، ولی خب اینجا هم میبینید که واقعا یک تنش عظیمی وجود داره. شما هفته پیش ترامپ متهم کرد زلنسکی رو به دیکتاتور بودن و منتخب مردم نیست و انتخابات برگزار نمیکنه. یک هفته بعد میخواد قرارداد اقتصادی امضا کنه. یعنی در حقیقت میگه آمریکا به شرطی کمک میکنه که بتونه دستیابی به منابع زیرزمینی شما داشته باشه. از اون ور میبینید جلسه تشکیل میدن توی ریاض به خاطر که باز دوباره یک موقعیت تلویزیونی میخوان خلق کنن که توی ریاض بعد روسیه و آمریکا بدون اروپا، بدون زلنسکی و اوکراین. خب اینا میبینید هیچ کدوم تنظیم شده و فکر راجبش نشده. واقعا این من تعجبم، اینم تعجب نمی کنم واقعا این اتفاقا میفته. بعدم در زمانی که رسانه‌ها 24 ساعت برنامه رو پخش میکنن و توجه دارن به این چیزا، برای بعضیا همین که این خبرساز باشه مهمه. ولی ببینید واقعا اتفاقی که افتاده حتی قبل از این اتفاق امروز هم در 100 سال گذشته از جنگ جهانی اول تا امروز هیچ پرزیدنتی نیامده اول بگه به منابع به ما دنبال پول ما رو پس بدید یا اون کمکی که کردیم بلاعوض نبوده، ما اگر این پول رو پس بدید بعد ما بهتون کمک میکنیم که جنگو ببرید یا جنگو به صلح تبدیل کنیم. اصلا این بی سابقه است که شما اینجوری داد و ستتی و سوداگرانه بهش نگاه کنید. یعنی راجع به اون تئوریای لنین و قبل از لنین راجع به امپریالیسم و کاپیتالیسم و امپریالیسم جهانخوار و اینا، الان میبینید که چقدر این روزا مد خواهد شد که ببینید ما که گفتیم. متاسفم واقعا که بینش کلی و بلند مدت وجود نداره و این بحثایی که میبینید توجیهایی است واقعا پیش پا افتاده، توجیهای درستی نیست. اگر برنامه‌ریزی معمولا وزارت امور خارجه اینا رو تنظیم میکنه، صحبتایی که بایستی بشه، حتی اگه یادتون باشه ماکرون هم ترامپ رو اصلاح کرد. اینکه یک کسی رو متهم کنی که جنگو شروع کرده، یکی که مظلوم واقع شده، یکی مورد حمله قرار گرفته رو شما بیای بعد بگی تشکر کن. حتی دیروز اگر یادتون باشه با استارمر نخست وزیر بریتانیا هم معاون آقای ترامپ جی دی ونس برای لحظاتی مشاجره داشتن در مورد آزادی بیان در بریتانیا. بله ببینید اصلا مسئله است شما برنامه‌ریزی نمی‌کنید یا قلدربازی می‌خواید در بیارید. این خود بزرگبینیه. آمریکا با پولش و با قدرتش از جنگ جهانی اول تا امروز یک سازمان‌هایی ساخته، یک اتحادیه‌ای ساخته، یک قراردادایی بسته که به امنیت جهان و به امنیت آمریکا کمک کرده. اون هرج و مرجی که می‌بینید که الان وجود داره به خاطر شاید توضیح واضحش هرج و مرج درون ذهن ترامپ هست واقعا.
که شما مسئله بایدن این فقط یک موضوع دوره‌ای مربوط به دوران آقای ترامپ هست، چون پیش از شما با سفیر سابق آمریکا در سازمان ملل آقای بولتون هم صحبت می‌کردن، میگفتش که این نماینده کل رویکرد ایالات متحده آمریکا نیست، این چیزی که داریم می‌بینیم فقط مربوط به آقای ترامپ است و جی دی ونس. آیا واقعا به نظرتون یک نکته دوره‌ای است یا واقعا یک تغییر پارادایم اساسی داریم می‌بینیم؟ ببینید این مخصوص این گروه هست. من عرض کردم قبلا خدمتون، اونایی که ریپابلیکانای ریگانایت هستن به اصطلاح، اونایی که کانسرواتیو های نو هستن، اونایی که کانسرواتیو های حتی ادمان برکی هستن، در تاریخ آمریکا باور دارن که آمریکا برای یک اصولی مثل دموکراسی، مثل آزادی بیان، مثل طرف حق رو گرفتن، هم جنگ سرد، هم جنگ جهانی اول، هم جنگ جهانی دوم، با دخالت آمریکا و نیروهای آمریکا و پول آمریکا به فیصله پیدا کرد و خاتمه پیدا کرد. یعنی دموکراسی مهم بود. الان ترانزکشنال شده. شما اصلا من میدونم ریپابلیکانای بگم خیلی قدیمی اسقسدار تعجب میکنن. خیلی به ادمنستریشن ترامپ پیوسته بودن که از این کارا جلوگیری کنن. ببینید بولتون هم همین رو گفت دیگه. واقعا عجیبه، اما من تعجبی از ترامپ نمیبینم، چون he is who he is. کسی این همین است که میبینید. اما تعجب از رهبران جمهوری‌خواه در کنگره و سنا است که تعجب منو برمی‌انگیزه. ممنونم از شما. آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. خب همونطور که کمی پیشتر بهتون گفتم، رویترز میگه مقامات لبنانی 2.5 میلیون دلار پول نقد متعلق به حزب الله رو در فرودگاه بیروت توقیف کردند. ترکیه هم وزیر خارجه‌اش از جمهوری اسلامی خواسته که برای حفظ نفوذش در منطقه که تا الان بهای زیادی پرداخت کرده، مداخله کمتری بکنه در امور کشورهای منطقه از جمله در لبنان. اگر ارتباطمون برقرار باشه میریم سراغ مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل منطقه که از استانبول ترکیه به ما پیوسته. آقای فرهمند، آقای جمهوری اسلامی سوریه رو از دست داد، به نظر میسه که الان لبنان رو هم آرام آرام داره از دست میده. بله، الان اینکه ایران از حزب الله حمایت لوجستیکی و مالی بکنه بسیار دشوار شده. فرودگاه بیروت قبلا دروازه‌ای بود برای ایران که بتونه از طریقش به حزب الله کمک برسونه، چون که پلیس مرزبانی لبنان همیشه رئیسش از شیعیانی بود که به ایران و به حزب الله نزدیکند و اساساً حزب الله در فرودگاه بیروت حق آب و گل داشت. پروازهای میان ایران و لبنان هم انحصارش با ایران بود، فقط شرکت‌های ایرانی در این خط پرواز می‌کردند. و حالا که این محموله خبر رسیده که کشف شده، محموله پول، خودش نشانه از این هستش که حزب الله دیگه اون کنترل سابق رو روی فرودگاه بیروت نداره. ولی خب به هر حال راه‌های انتقال پول فراوانه و به یک راهی پیدا خواهند کرد برای اینکه پول انتقال بدن به حزب الله. ولی بستگی به این دارد که از این پس ایران آیا قراره که تجدید نظر بکنه در سیاست تسلیح و حمایت از نیروهای همپیمان در منطقه یا نه، و تا چه حدی میخواد روی اینها سرمایه گذاری کنه از این به بعد. البته وضعیت حزب الله با گروه‌های دیگه فرق میکنه. حزب الله بسیار نزدیک از لحاظ ایدئولوژیک به ایران، اساساً فلسفه وجودیش بر پایه ارتباط با ایران استواره و خودش رو پیرو آیت الله خامنه‌ای، پیرو ولی فقیه میدونه و با ایران یک تعهدی حس میکنه نسبت به خودش که همواره حمایتش رو از حزب الله داشته باشه. از طرف دیگه خب بالا پایین روابط آنکارا و تهران زیاد داشته، ولی به نظر میرسه که این تنشه داره بیشتر میشه. آیا واقعا همینطور هست؟ سوریه شاید نقطه عطفی بود در اون و الان میبینیم که در مورد لبنان هم وزیر خارجه ترکیه اظهار نظر میکنه. آیا این شکاف‌ها رو داره بیشتر میکنه بین تهران و آنکارا؟ البته هشدار خاقان فیدان وزیر خارجه ترکیه بیشتر ناظر به سوریه است نه لبنان. او به طور مشخص منظورش نیروهای کرد در سوریه هستند که
چون ایران الان دیگه پایگاهی در سوریه نداره، نیروی مسلح همپیمانی در سوریه نداره، یعنی امکانی نداره که بخواد در روند سیاسی در سوریه دخالت بکنه. تنها راهی که براش ممکنه بمونه، تنها روزنه‌ای که به روی ایران گشوده است از سوریه، نیروهای کرد سوریه هستند که شاخه هستند از PKK و PKK با ایران رابطه دیرینه‌ای داره. اساساً سالیان سال از حمایت ایران برخوردار بود. زمانی PKK، همین آقای اوجالان رهبر PKK با نیروهاش در دره بقاع لبنان بودند با حمایت ایران و حزب الله. بعدش منتقل شدن به سوریه، در سوریه هم باز با حمایت ایران اونجا بودند. PKK در خاک ایران پایگاه داشت، هم در نزدیکی مرز ترکیه در استان آذربایجان غربی پایگاه داشت، حتی نزدیک قم پایگاه داشت PKK و رابطه PKK با ایران رابطه قدیمیه، به طور مشخص با سپاه پاسداران. حتی در جریان جنگ‌های میان نیروهای کرد سوری که شاخه از PKK هستند با داعش، در اون زمان هم اونها بی ارتباط با ایران نبودند و این رابطه سنتی و قدیمی جای پایی میتونه برای ایران باز بکنه که بخواد از طریق نیروهای کرد سوریه در سوریه دخالت داشته باشه و پیشاپیش آقای فیدان وزیر خارجه سوریه، وزیر خارجه ترکیه، داره این هشدار رو به ایران میده، چون که ترکیه الان مانعی که برای خودش میبینه در سوریه همین نیروهای کرد هستند و میخواد که از یک سوی داره از طریق اینکه اوجالان رهبر PKK اومده خواهان این شده که نیروهای PKK سلاحشون رو زمین بگذارند. این یکی از راههایی است که ترکیه در پیش گرفته برای اینکه این نیروها رو در واقع به نوعی در وضعیتی قرار بده که یا پیوندشون رو یا اوجالان رو انکار بکنن یا سلاح زمین بگذارند و اینکه پشتیبان‌های خارجی هم براشون مهمه. خب البته پشتیبان خارجی مهم نیروهای کرد آمریکاست. ممکنه که بتونن با آقای ترامپ به یک توافقاتی برسند که دست از حمایت از این نیروهای کرد برداره و بعد میمونه نیروهای دیگری در منطقه، مثلا ایران هست، روسیه هست، شاید عربستان باشه. اینها بستگی داره به محوربندی هایی که در آینده در سوریه بخواد شکل بگیره یا نه و ما نمیدونیم که آیا برنامه ایران داره برای اینکه بخواد از طریق نیروهای کرد در سوریه باز دخالتش رو در این کشور ادامه بده یا نه. ولی خب هشدار آقای فیدان در واقع داره میگه که اگه بخواید شما از این راه دوباره دخالت در سوریه رو ادامه بدید، ما هم راههایی داریم که به شما اعمال فشار بکنیم. دوباره برگردم به موضوع کمک رسانی های تهران به حزب الله. آقای فرهمند، بالاخره حالا کمک های مالی رو شاید با 1000 راه مختلف بشه رسوند از جمهوری اسلامی به حزب الله لبنان، رمز ارز، صرافی ها، 1000 تا راه دیگه شاید وجود داشته باشه، اما کمک های نظامی به نظر میرسه که با قطع شدن مسیر زمینی سوریه بسیار دشوارتر شده، نه؟ قطعاً. یعنی خب حزب الله یک مقدار توانی خودش داره برای اینکه در داخل لبنان بتونه خودش چیزهایی تولید بکنه، مثلا بتونه اگر که موتور پهپاد رو تهیه بکنه خود پهپاد رو اونجا بسازه، میتونه راکت بسازه، سلاح‌های سبک هم دستیابی بهش خیلی کار سختی نیست در لبنان. ولی مانند گذشته که ایران میگفت در لبنان موشک‌های نقطه زن مستقر کرده که به نظر میرسه اسرائیل اون سکوهای پرتاب اون موشک‌ها رو حداقل بخش زیادش رو از بین برد. این چون این سلاح‌های استراتژیکی که بتونند برای اسرائیل به طور مشخص تهدید جدی باشند، به نظر نمیرسه که حزب الله بتونه در آینده قابل پیش بینی دوباره به دست بیاره. ممنونم از شما. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. خب امسال سینمای ایران حضوری پررنگ در مراسم اسکار داره که همین یک شنبه در لس آنجلس برگزار میشه. انیمیشن در سایه سرو یکی از آثار برجسته‌ایه که تونسته به فهرست نامزدهای نهایی بهترین انیمیشن کوتاه راه پیدا کنه. این فیلم که روایتی تاثیرگذار و بصری خلاقانه از تاریخ و هویت رو به تصویر میکشه، حاصل همکاری حسین ملایمی و شیرین سوهانی. خود حسین ملایمی، کارگردان انیمیشن در سایه سرو که کاندید اسکار شده، از مسقط عمان به ما پیوسته. آقای ملایمی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چه چیزی به نظرتون در انیمیشن شما بود که آکادمی رو اینقدر جذب خودش کرد؟
والا این مسئله هستش که منتقدین باید در موردش صحبت بکنن، ولی من اگر صادقانه بخوام خدمتتون عرض بکنم، ما فریم به فریم این فیلم رو با عشق ساختیم، با اعتقاد ساختیم و سعی کردیم که ترندهای جشنواره‌ها رو دنبال نکنیم. و خب طبق اون مسئله معروف ایرانی که میگن هر چیزی که از دل برآید لاجرم بر دل نشیند، فکر میکنم تاثیرگذار بود. و نکته بعد این که ما این فیلم رو بدون دیالوگ ساختیم. فکر میکنم بدون دیالوگ بودنش هم خیلی تاثیر داشت برای اینکه نفوذ بکنه در قلب‌ها. خود ایده اولیه در سایه صرف چطوری شکل گرفت و چه چیزی شما رو به ساخت این انیمیشن ترغیب کرد؟ ببینید، ما در ابتدا فقط می‌خواستیم یک قصه روایت بکنیم و دغدغه‌هایی که من و خانم سوهانی داشتیم در رابطه با اهمیت خانواده و روابط احساسی بین والدین و فرزندان بود. و خب چیزی حدود یک سال در واقع همزمان با ویژوال دیولپمنت روی داستان کار کردیم و عرضم به حضورتون که دغدغه‌های دیگری که داشتیم مثل تروما، PTSD و مسائلی از این قبیل، مقوله جنگ، مقوله محیط زیست، اینا به مرور وارد داستان ما شدن. حالا سینما ایران در جشنواره‌های بین‌المللی به خصوص در این چند دهه گذشته حضور پررنگی داشته، ولی انیمیشن اگر اشتباه میکنه منو اصلاح بکنین نسبتاً جدیدتر هست برای هنرمندان ایرانی. پارسال هم البته فکر کنم یک انیمیشن ایرانی یونیفرم ما بود که نامزد اسکار شده بود. چه چیزی به نظرتون باعث شده که انیمیشن در ایران اینقدر آرام آرام قوی بشه که بتونه خودش رو در جشنواره‌های بین‌المللی حتی در جای مثل اسکار به معرض دید عموم بذاره؟ ببینید، اون چیزی که باعث شده فکر کنم تلاش‌های شخصی بوده و من امیدوارم که این مسئله ادامه پیدا کنه، ولی یه مقداری مشکوکم به اینکه ادامه پیدا بکنه، به خاطر که کاملا وابسته به تلاش‌های شخصی هست این مسئله و حمایتی از سینمای مستقل و انیمیشن مستقل متاسفانه انجام نمیشه. بنابراین خیلی خوشبین به این نیستم که این روند ادامه پیدا کنه، اگرچه که واقعا آرزو دارم ادامه پیدا بکنه. فکر می‌کنم اشتیاق چالش‌ها ببخشید چالشاش در مقایسه با سینمای غیر انیمیشن چه هست که کار رو سخت‌تر میکنه، یا در این حال به خاطر آزادی عملی که دارید در طراحی در بخش‌های ممکن حتی کارتون رو راحت‌تر بکنه؟ ببینید، شاید از نظر ممیزی یک مقداری دست ما یک کوچولو بازتر باشه، اما خب بسیار هزینه بر هست انیمیشن و از این بابت خیلی کار راحت‌تر هم نیست برای اینکه ما بتونیم کارهای بهتری بسازیم. یعنی مشکلات خودش رو داره و مزایای اندکی رو هم نسبت به سینمای لایو اکشن داره. تا حدی هم حقیقتش سینمای لایو اکشن یک مقداری از طرف مسئولین جدی‌تر گرفته میشه. این که میگم جدی‌تر گرفته میشه به معنای لزوما حمایت نیست، به معنای اینکه اگر قراره که مثلا ممیزی رو اعمال بکنن، روی اون کارها بیشتر اعمال میکنن. ولی خب انیمیشن هم ممیزی داره، مسائل و مشکلات خاص خودش رو داره. یکم در مورد همون لحظه که نامزدی فیلمتون رو شنیدید بگید، چه احساسی داشتید؟ الانم میدونم در مسقط هستید، تصمیم میزنم که احتمالاً برای گرفتن روادید و آمدن به مراسم اسکار هست. امیدوارم که بتونید بیاید به خود مراسم. چه حسی داشتید موقعی که خبر رو شنیدید؟ خب خیلی خوشحال شدیم حقیقت. البته اون ویدیویی که از ما وایرال شد در اینستاگرام و شبکه‌های اجتماعی چیزی بود که تمام نامزدهای دیگه انجام میدن و این یک رسم هست و از ما هم خواسته شد که این کار رو انجام بدیم. ما خیلی خوشحال شدیم و صادقانه اولش به خاطر کشورمون و مملکتمون، چون هر جا که بالاخره پرچم ایران بالا میره، هم من و هم شیرین هر دومون خیلی احساساتی میشیم، چون یه مقداری تمایلات ناسیونالیستی البته به معنای مثبتش حقیقتش داریم و بسیار بسیار خوشحال بودیم و حالا یکی از دلایلش هم این بود که ممکن بود که از نظر کریر کاری در واقع بتونه به ما کمک بکنه در مسیر آینده.
امیدوارم که موفق باشید هم در مراسم اسکار هم در جشنواره‌های دیگر. حسین ملایمی، کارگردان انیمیشن در سایه سرو که کاندیدای اسکار هم شده، از مسقط ممنونم از شما. خیلی ممنون. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. با توجه به اتفاقاتی که امروز در کاخ سفید افتاد، به گمانم بهترین کار همین هست که برنامه رو هم با تصاویر زنده از نمای بیرون کاخ سفید به پایان ببریم، جایی که زلنسکی و ترامپ در یک مشاجره تاریخی در روبروی مطبوعات با هم در مورد وضعیت اوکراین صحبت کردند.